چه هماهنگی بود بین پیاده و مکانیزه و هوانیروز. انگار همه میخواستن جزء اولین پرواز باشن. هیاهو شده بود. یکی میگفت نه نوبت منه، اون یکی میگفت درود بر شما. اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. یک روایت فوق‌العاده جذاب که پر از تعلیقه رو برای شما امروز آماده کردم که مطمئنم اگر من رو بشناسید از اون لذت میبرید. ولی اگر تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواهای بعدی ما باخبر بشید. طبق معمول همیشه این روایت رو از زبان خود این قهرمان وطن برای شما بیان میکنم تا بتونید لحظه به لحظه هر اتفاقی که برای این قهرمان وطن افتاده توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. پس با من یک نفس عمیق بکشین تا وارد این روایت جذاب و فوق‌العاده بشیم. تازه پام رسیده بود به منطقه سومار، اما ما اونجا فقط یه پرواز عملیاتی رفته بودم، اونم نه به خاطر جنگیدن و منهدم کردن، بیشتر شبیه آشنایی با منطقه بود. یحیی شمشادیان توی اون پرواز همراه هم بود. همینجوری رد شدیم از بالای سر عراقی‌ها و همه مواضعشون رو روی نقشه علامت گذاری کردیم. توپخونه هاشون، قرارگاه هاشون، حتی محل پیاده هاشون. نقشه رو دادیم به تیپ که فردا حساب همشون رو برسن. صبح فرداش ساعت 4 هنوز هوا تاریک بود. همه بیدار شدیم، یه صبحانه و یه نماز رو خوندیم و بعدش هم سوار پرنده ها شدیم و زدیم به دل آسمون. عراقی ها توی اون لحظه همه توی عمیق‌ترین لحظات خوابشون بودن. اصلا فکرش هم نمی کردن که قراره که از این طرف ضربه بخورن. چی بگم؟ ما فردا صبح رو چسبیدیم و تجهیزاتشون دود شد رفت هوا. خیلی هاشون هم همونجا غافلگیر شدن. وسط درگیری وقتی عراقی‌های باقی مونده تازه فهمیدن که چه اتفاقی افتاده، شروع کردن به پدافند. همون موقع یحیی از بیسیم داد زد که پایان عملیات، همه برگردید به پایگاه. برگشتیم و ساعت حدود 6:20 بود. هنوز هوا نیمه تاریک بود. مستقیم رفتیم برای صبحونه دوباره. اونجا بچه‌هایی که توی عملیات نبودن ریختن دورمون رو، پرسیدن که خب چی شد؟ چی کار کردین؟ زدشون یا نه؟ منم با یه لبخندی گفتم کلک توپخونه و تجهیزاتشون رو کندیم. ولی راستشو بخواین ته دلم یه جورایی منتظر بودم که دوباره به هم مأموریت بدن. نشسته بودم توی خوابگاه خیره به در. دو تا چارتای ذهنم این بود که الان فرمانده صدام میکنه. ظهر شد. ساعت حوالی ساعت 12. یه سرباز در زد و گفت قربان عملیات دنبالتونه، میخواد باهاتون صحبت بکنه. منم با خودم گفتم آخ عملیات جدید شروع شد. دویدم به اتاق عملیات. فرمانده گفت میخوام بری سرپل ذئاب. با تعجب نگاش کردم، گفتم جناب سرهنگ من تازه 48 ساعت اینجام، فقط 2 تا عملیات رفتم، چرا من؟ لبخند زد و جواب داد، گفت میدونم ولی تو سرپل ذئاب و مثل کف دستت بلدی. اینم بدون که پیشنهاد اکبر شیرودی بوده. اون خوب میدونه تو اون منطقه چقدر خبره‌ای. وقتی که اسم اکبر شیرودی اومد دیگه چیزی واسه گفتن نداشتم. راستش اون لحظه با خودم گفتم خب اگر شیرودی منو خواسته پس حتما یه خبرایی هست. سری با بچه‌ها خداحافظی کردم، پریدم توی هلیکوپتر، همراه امیر دلیرپور زدیم سمت سرپل ذئاب. اونجا که رسیدیم خود شیرودی با اون لبخند همیشگیشو بچه‌ها استقبال کردن. بعد از چند دقیقه مستقیم اومد سمتم و رفت سر اصل مطلب. گفت فرهاد آماده ای با هم بریم یه پرواز شناسایی؟ گفتم من که همیشه آماده‌ام، تو فقط بگو کجا بریم انجامش بدیم. بعد از سوختگیری پرنده ها شونه به شونه شیرودی راه افتادم سمت چم امام حسین پشت ارتفاعات بازی دراز. ولی انگار دیدبانای عراقی از همون اول بو برده بودن.
هنوز درست نرسیده بودیم که صدای شلیک از هر طرف بلند شد. گلوله ها یکی یکی از کنار شیشه رد می شدن. من زیر لب گفتم یا ابوالفضل چه خبر شده؟ شیرودی هم با همون خونسردی همیشگیش گفت ولش کن فرهاد، داریم لو میریم، برگردیم، اینجا فایده نداره. و مجبور شدیم که عقب بکشیم. بعد نشستیم بررسی کردیم. نه، از هوا معلومه که نمیشه کاری کرد. بهترین راه همون چیزیه که شیرودی گفت، شناسایی زمینی. باید از روی زمین بریم ببینیم که عراقی ها چی کار دارن میکنن و اونجا چی به چیه. اونم برای هماهنگی رفت سمت قرارگاه تیپ. منم رفتم که بخوابم و کمی استراحت بکنم. توی خوابگاه بچه‌ها تا منو دیدن یکیشون با صدای بلند زد زیر خنده و گفت آخ، با اومدن فرهاد دیگه کار عراقی‌ها تمومه. جمعمون جمع شد. خودم خندیدم ولی ته دلم میدونستم که فردا شب ساده‌ای در پیش نیست. ساعت 8 شب همه توی سالن غذاخوری جمع شدیم. شیرودی خبر بمب رو انداخت وسط. گفت بچه‌ها فردا عملیات ارتفاعات بازی دراز شروع میشه. انگار برق گرفت همه رو. بعد شام ساعتها نشستیم بحث و مشورت. همه میخواستن جز اولین پرواز باشن. هیاهو شده بود. یکی میگفت نه نوبت منه، اون یکی میگفت میپرید وسط و میگفتش نه بابا من اول میرم. شیرودی آخرش با یه خنده شیطنت آمیز همه رو ساکت کرد. باشه، قول میدم هر کدومتون حداقل یه سورتی پرواز برید. از هیچ کس غافل نمیشم. همه ساکت شدن ولی برق چشماشون معلوم بود که هنوز دلشونو گذاشتن روی پرواز اول. ساعت حدود 10 شب شد. شیرودی با سرهنگ احمد پیشگاه هادیان وارد اتاقمون شد. نقشه رو مثل فیلمای جنگی روی زمین پهن کردن. مسیرها رو با دست نشون میدادن. ما هم دورشون حلقه زده بودیم. اون لحظه حس میکردم داریم برای یه نبرد بزرگ آماده میشیم. نبردی که فرداش یا سرنوشت جبهه عوض میشه یا سرنوشت ما. توی همون حال و هوا که داشتیم نقشه رو بررسی میکردیم یهو شیرودی رو کرد به من و گفت فرهاد عملیات خیلی سنگینی پیش داریم و باید حسابی حواست جمع باشه، مخصوصا تو که هر پرواز باید بیشتر از 5 تا کبرا رو همراهی بکنی. منطقه هم که کوهستانیه، اگه هلیکوپتر آسیب ببینه جایی واسه نشستن نداری، پس باید توی کمترین زمان خودتو برسونی بهشون. بعد از این که طرح عملیات رو حسابی زیر و رو کردیم، شیرودی و احمد رفتن توی اتاقشون. با فهمیدن این که چه عملیاتی در پیش داریم، تیمای فنی با سرعت شروع کردن به کار. هلیکوپترها رو سرویس میکردن و آماده پرواز میکردن. این وسط من یه چیزی رو بگم، این تیم‌های فنی و این همافرای عزیزی که اونجا به این هلیکوپترها و به این قهرمان‌ها سرویس میدادن، اینا هم قهرمان‌های پشت پرده هستن. اینا هم کسانی هستن که با جون و دل زیر آفتاب سوزان توی برف سرمای شدید زحمت میکشیدن. حالا بریم سراغ ادامه روایتمون. از اون طرف هم هر خلبانی که شیرودی رو میدید التماس میکرد، میگفت آقا تو رو خدا منو بذار پرواز اول. شیرودی هم یه جوری جوابشون رو میداد که دلشون نشکنه و امیدوار بمونن. من توی این عملیات خیالم راحت بود چون تنها خلبان هلیکوپتر 206 بودم و طبق برنامه هلیکوپتر من رسکیو بود. داشتم صبحونه میخوردم که احمد صدام کرد. دنبالش از غذاخوری رفتم بیرون. رسیدیم به ماشینی که شیرودی پشت فرمونش نشسته بود. سریع سوار ماشین شدیم و از پایگاه زدیم بیرون. وارد جاده دانه‌خوش شدیم. فهمیدیم داریم میریم واسه شناسایی زمینی. نزدیکای بازی دراز ماشین رو جلوی ژاندارمری پارک کردیم و پیاده رفتیم به سمت محل شناسایی. واسه اینکه شناسایی خوبی انجام بدیم رفتیم سمت دیدبانی و بعد از هماهنگی با دیدبان شروع کردیم به بررسی شیارهایی که واسه پرواز مناسب بود. همون موقع عراقی‌ها با توپخونه و خمپاره 120 میلیمتری شروع کردن به زدن. به هر جون کندنی که بود شناسایی رو انجام دادیم و راه افتادیم سمت پایگاه. از پاسگاه هم سریع رفتیم سمت پایگاه اصلی. ساعت 11 شب رسیدیم قرارگاه اصلی و رفتیم توی اتاقامون و شروع کردیم به استراحت کردن. صبح روز بعد اکبر اومد توی اتاق توجیه خلبانا و گفت بچه ها آخرین توجیهه، امشب ساعت 9 یادتون نره ها. از ساعت 8:45 همگی منتظر بودیم و میخواستیم بریم واسه عملیات. اکبر ساعت 8:45 اومد تو اتاق بریفینگ و طرح عملیاتی خودش رو ارائه کرد. انصافاً
طراح بی‌نظیری بود و طرح‌های عملیاتیش واسه هوانیروز حرف نداشت. کمتر کسی میتونست به طرحش ایراد بگیره. اون شب هم طرح حملهش مورد بررسی و قبول همه خلبانا قرار گرفت. ساعت 4 صبح زنگ بیدارباش زدن. همه پریدیم و رفتیم توی اتاق توجیه. همه دلشوره و اضطراب داشتیم. همه خلبانا دوست داشتن توی اولین پرواز باشن. بالاخره اکبر یه پوشه رو باز کرد و گفت با عرض معذرت از اونایی که توی اولین سورتی نیستن اسم خلبان‌های سورتی اول رو میخونم. بقیه خلبان‌ها هم آماده باشن توی سورتی‌های بعد شرکت بکنن. بعد شروع کرد به خوندن اسامی و لحظاتی بعد هلیکوپترها به سمت اهداف تعیین شده به پرواز درآمدن. همین که رسیدیم به منطقه درگیری انگار زمین و زمان با توپ و تانک ایرانی داشت میلرزید. توپخونه خودمون حسابی ریخته بود رو سر و کله ادوات زرهی و پیاده نظام عراقی. دیگه چه هماهنگی بود بین پیاده و مکانیزه و هوانیروز. انگار یه ارکستر نظامی اونجا داشت شکل میگرفت. خیلی باشکوه بود. ما هم که خیالمون راحت بود، اهدافمون رو راحت پیاده کردیم. چند تا از مواضع استراتژیکشون، سنگرهای گنده، قرارگاه‌های توپخونه‌شون و اون تانک‌های نفرت انگیز رو فرستادیم روی هوا. چون هلیکوپتر نجات جز آخرین پرنده ها بود، با چشم خودم میدیدم که چطور داره مواضعشون زیر و رو میشه. بعد از اینکه کارمون تموم شد، شیرودی دستور داد که برگردیم پایگاه تا دوباره بارگیری مهمات رو انجام بدیم. برگشتیم پایگاه. همین که رسیدیم تیم دوم بی معطلی پرواز کرد. این بار من به جای هلیکوپتر نجات باید تو سورتی سوم می بودم. شیرودی هم خودش بهم گفت که آماده باشم. شیرودی هم از هلیکوپترش پیاده شد و رفت سمت یه هلیکوپتر دیگه که آماده عملیات بود. مرحله دوم عملیات با پرواز اونا شروع شد. بالاخره انتظار تموم شد. صدای هلیکوپترها داشت سرپل ذهاب رو به لرزه در می آورد. هلیکوپترهای کبرا توی مرحله دوم بودن. همگی نشستن روی زمین. بلافاصله بعدشون هلیکوپترهای 214 هم رسیدن به منطقه فرود. شروع کردیم به شمردنشون. یهو یه دلهره‌ای افتاد توی دلم. بله، 204 تا 5 تا بودن، ولی یه دونشون هنوز بر نگشته بود. دویدم سمت هلیکوپترها. همینطور که میرفتم دیدم که در سمت مسافر یکی از اونا باز شد و خلبان‌ها و خدمه هلیکوپتری که گم شده بود پیاده شدن. رفتم سراغ یکی از اونا و پرسیدم که چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ گفتش که داشتیم مهمات خالی می‌کردیم که هلیکوپتر رو زدن. دیگه کامل منهدم شد، ولی خدا رو شکر به ما صدمه‌ای وارد نشد. با اشاره شیرودی سرعتمو زیاد کردم و خودمو رسوندم به هلیکوپتر خودم که آماده پرواز شده بود. دوباره شیرودی پیاده شد و سوار یه هلیکوپتر دیگه شد. مرحله سوم عملیات شروع شد. همین که رسیدیم به منطقه درگیری دیدم که سربازای خودمون چطور دارن اسرای عراقی رو که تعدادشون هم اصلا کم نبود به صورت ستون ستون پشت سر هم دارن تخلیه میکنن. جلوتر که رفتیم دیدیم دیگه خبری از توپخونه و پدافند دشمن نیستش. انگار منطقه رو ترک کرده بودن و داشتن فرار میکردن. به دستور شیرودی با هم مستقیم زدیم به دل نیروهای در حال فرار. من یکم عقب‌تر داشتم منطقه رو زیر نظر میگرفتم و میدیدم که خلبان‌های کبرا چطور با راکت و گلوله‌های مسلسلشون حسابی از خجالت نیروهای عراقی در می اومدن. بعد از اینکه مهمات تموم شد برگشتیم پایگاه. توی راه برگشت شیرودی بعد از اینکه از بچه‌ها تشکر کرد شروع کرد به شوخی کردن باهاشون. منم توی همون رادیوی هلیکوپتر حرفاشون رو گوش می‌کردم و می‌خندیدم. همین که رسیدیم پایگاه از طرف تیپ اعلام کردن که دیگه نیازی به هلیکوپتر نداریم. نیروهای پیاده مشغول جمع‌آوری ادوات و باقی مونده عراقی‌ها بودن. وقتی که داشتیم از هلیکوپتر پیاده می‌شدیم یه نگاه به ساعتم انداختم. دقیقاً ساعت 6 بعد از ظهر بود. تازه یادم افتاد که هنوز هیچ کدوممون نهار نخوردیم. خلاصه بعد از یه نهار حسابی رفتیم اتاق بریفینگ و منتظر پاتک احتمالی دشمن موندیم. آخرین اطلاعاتی که بهمون دادن این بود که بیش از 5000 نفر از نیروهای دشمن کشته شدند. تعداد زیادی اسیر شدن و بیش از 200 تا تانک و نفربرشون هم منهدم شده بود. حدود ساعت 6:30 بعد از ظهر بود که پاتک دشمن شروع شد و به همون دستور دادن که این بار هم با 5 تا هلیکوپتر کبرا به همراه هلیکوپتر من اعزام شیم به منطقه کلان. مشرف به بازی دراز بود. توی مرحله اول 10 تا تانک دشمن رو ترکوندیم.
عراقی ها هم با دیدن ما شروع کردن به عقب نشینی. ما هم با خیال راحت برگشتیم پایگاه. شیرودی بلافاصله رفت قرارگاه تیپ و ساعت 9:30 شب برگشت گفت از همه شماها تشکر میکنم. واقعا که این قهرمان های هوانیروز چه فداکاری هایی کردن برای این آب و خاک. امیدوارم که با این روایت واقعا جالب، من خیلی دوستش داشتم، از ما رضایت داشته باشین و تونسته باشیم نظر شما رو جلب بکنیم. حتما نظراتتون رو برای ما بنویسید. خیلی وقت بود که از قهرمان‌های هوانیروز براتون ویدیو نذاشته بودیم. حتما برای شما دوباره از این قهرمان‌ها ویدیو میذاریم، از خلبان‌های نیروی هوایی، ارتش، نیروی زمینی، از تکاوران و بقیه رسته‌های قهرمان ارتش. اینجا زاغ مدیاست و من جلال هستم.